مانند هر انقلاب بزرگ دیگری، انقلاب مشروطیت در ایران طیف وسیعی از ایده‌ها و اهداف را در بر می‌گرفت که منعکس کننده گرایش‌های فکری، زمینه‌های اجتماعی و مطالبات سیاسی گوناگون بود. برای اولین بار در طول تاریخ معاصر ایران، مردم به دنبال برپایی قانون به جای قدرت خودسرانه و همچنین حکومت مردمی، عدالت اجتماعی، مقاومت در برابر تجاوز قدرت‌های خارجی و استقلال اقتصادی بودند. پایه‌های فکری تغییرات به سالهای سلطنت ناصرالدین شاه و آشنایی برخی از ایرانیان با اصلاحات و تغییرات امپراتوری عثمانی و اروپا برمیگردد. اقدامات 3 صدر اعظم شاهان قاجار، یعنی قائم مقام فراهانی، امیرکبیر میرزا تقی‌خان فراهانی و میرزا حسین خان سپهسالار شروع کننده این تحول فکری بودند. فعالیت متفکرانی مانند سید جمال الدین اسدآبادی و میرزا ملکم خان باعث شد نشانه‌های بیداری ایرانیان در حرکت‌هایی مانند جنبش تنباکو برای اولین بار پدیدار گردد. دولت ایران با مشکلات مالی فزاینده‌ای مواجه شد. وزیر اعظم میرزا علی خان امین‌الدوله تلاش‌هایی برای اصلاح امور مالی دولت آغاز کرده بود. یکی از موفقیت‌های او سازماندهی امور گمرکات توسط جوزف نوز بلژیکی بود. درآمد گمرک از 200,000 پوند استرلینگ به 600,000 پوند رسید. احمد کسروی در تاریخ مشروطه ایران می‌نویسد: از آنجا که مردم و روحانیون تعرفه ها را به زیان می‌دیدند، وجود یک خارجی را بر مصدر امور نمی‌پذیرفتند. بلژیکی ها در مقابل به سختگیری و بدرفتاری با ایرانیان به ویژه مسلمانان می‌پرداختند و میان یک ایرانی و یک خارجی و حتی یک ایرانی مسیحی و یک ایرانی مسلمان تبعیض قائل می‌شدند. این مسائل باعث منفوریت جوزف نوز شد. نارضایتی‌ها و به ویژه اصلاحات گمرکی و سیاست‌های مالی دولت بازاریان را به سازماندهی و تأمین مالی یک جنبش مخالف در تهران سوق داد. هنگامی که علاءالدوله والی تهران دستور به مجازات 2 بازرگان به دلیل افزایش قیمت قند داد، این امر بهانه‌ای برای مقاومت آشکار برای مخالفان فراهم کرد. فردای آن روز بازاریان اعتصاب کرده و عده‌ای از مردم به رهبری 2 مجتهد سرشناس سید عبدالله بهبهانی و سید محمد طباطبایی در مسجد شاه جمع شدند و خواستار برکناری علاءالدوله شدند. جمعیت درخواست‌های متفاوتی داشتند، اما برخی از آنان به دنبال شورایی برای رفع نارضایتی بودند. طباطبایی و بهبهانی با گروهی متشکل از 2000 نفر که بیشتر آنها از علما بودند، در حرم شاه عبدالعظیم در جنوب تهران تحصن کردند. حکومت که نتوانست با رشوه و اجبار تحصن را بشکند، مجبور به مذاکره با علما شد. درخواست اصلی آنها عزل جوزف نوز و عین‌الدوله وزیر اعظم و تأسیس عدالتخانه بود. در حالی که دولت در اصلاحات موفق ظاهر نشد و در تلاش برای ایجاد تفرقه در بین مخالفین بود، همزمان با ایام محرم عین‌الدوله دستور دستگیری یکی از واعظان برجسته تهران را داد. این کار سبب اعتراضات شد و با مرگ یک طلبه پایان یافت. در تشییع پیکر او در مسجد جامع جمعیت زیادی از جمله طباطبایی و بهبهانی حاضر شدند و درگیری‌هایی بین قزاق‌ها و معترضان صورت گرفت که منجر به کشته و زخمی شدن چندین نفر گردید. مظفرالدین شاه نامه‌ای صادر کرد که در آن وعده جبران نارضایتی‌ها را می‌داد، اما از عزل عین‌الدوله خودداری کرد. مذاکرات شاه و رهبران و علمای اصلاح طلب بی‌ثمر ادامه داشت تا اینکه در اعتراض به این وضعیت عازم قم شدند. با این حال رویداد تعیین کننده در شکستن قدرت دولت اتفاقی بود که در سفارت بریتانیا در باغ قلهک در تهران اتفاق افتاد. تلاش‌های دولت در اواسط قرن 19 برای محدود کردن توسل به زیارتگاه‌ها و مساجد باعث شد که افراد بیشتری به هیئت‌های خارجی به ویژه بریتانیا و روسیه پناه ببرند که از مداخله دولت ایران دور بودند. انگلیسی‌ها تمایلی به شکستن این وضعیت نداشتند تا حدی به این دلیل که اعتبار آنها را افزایش می‌داد و همچنین می‌توانست برای اعمال فشار بر دولت ایران مفید باشد. حدود 50 تن از بازاریان و ملاها تحصن را شروع کردند. احتمالاً بهبهانی قصد داشت این افراد نه تنها برای دریافت حمایت تلاش کنند، بلکه بر انگلیسی‌ها فشار بیاورند تا به عنوان واسطه بین مخالفان و شاه عمل کنند. به زودی طلاب و تقریباً نمایندگان همه اصناف به گروه اولیه پیوستند. تا مرداد 1285 این تعداد به 14,000 نفر رسید. کاردار سفارت انگلیس اولین خواسته‌های معترضان را به شاه ابلاغ کرد: عزل عین‌الدوله، تأسیس عدالتخانه و بازگشت علما که به قم پناهنده شده بودند. در ملاقات عین‌الدوله و 8 تن از تاجران برجسته تهرانی برای اولین بار درخواست تشکیل مجلس ملی منتخب مطرح شد. پس از مذاکرات بیشتر، شاه موافقت خود را با مجلس ابراز و در 7 تیر 1285 عین‌الدوله را عزل کرد.
کشمکش بر سر ماهیت دقیق مجلس پیشنهادی آغاز گردید. موضوع اصلی این بود که اصلاحات تا چه حد بر اساس قوانین اسلامی هدایت می شوند. علما در قم تلگرافی به مظفرالدین شاه فرستادند و در آن خواستار تشکیل مجلس برای تأمین عدالت در همه امور، حفظ کشور در برابر مداخلات خارجی و انجام اصلاحات بر اساس شریعت شدند. پس از رایزنی‌ها بین وزیر اعظم جدید، مشیرالدوله و تاجران برجسته، حق تأسیس مجلس شورای ملی توسط شاه اعطا گردید و همه تحسن کنندگان محل را ترک کرده و علما از قم بازگشتند. پیشنویسی بر اساس قوانین انتخاباتی قانون اساسی بلژیک و فرانسه توسط سنی‌الدوله و برخی دیگر ارائه شد. علما بیم آن داشتند که بدین اهمیت چندانی داده نشود و همچنین امیر بهادر وزیر دربار سعی می‌کرد هم قدرت شاه را حفظ کند و هم مجلس را به تهران محدود کند. این پیشنویس در شهریور 1285 امضا و اعلام شد. طباطبایی و بهبهانی اگرچه رسما نمایندگان مجلس نبودند، اما در جلسات حضور داشتند، زیرا حضور آنها همچنان برای مشروعیت بخشیدن به مجلس ضروری بود. مجلس در مهر 1285 افتتاح شد و سنی‌الدوله اولین رئیس آن بود. جناح غالب شامل سعدالدوله از اشرافیان برجسته و برخی از اصناف بود. اکثریت نمایندگان درک کمی از مشروطیت داشتند، یا به دنبال منافع شخصی خود بودند یا تحت تأثیر عده‌ای جاه طلب قرار گرفتند. وزرای کابینه که از سوی شاه منصوب می‌شدند در وضعیت ضعیفی قرار داشته و بین دو مرکز قدرت متضاد گیر افتاده بودند. نمایندگان مجلس با آگاهی به مخالفت محمد علی میرزای ولیعهد با مشروطه شتاب می‌کردند که تا پادشاه بیمار هنوز زنده است، کار امضای قانون اساسی را تمام کنند. مظفرالدین شاه 10 روز پس از امضای قانون اساسی در دی 1285 درگذشت. وی آخرین پادشاه درگذشته ایران در داخل کشور است. از همان ابتدا مشخص شد که قانون اساسی با عجله به مظفرالدین شاه ارائه شده و برخی از مسائل اساسی را حل نشده رها کرده است. کمیسیونی از مجلس کار بر روی یک قانون تکمیلی را آغاز کرد. بسیاری از علمای محافظه‌کار به رهبری شیخ فضلالله نوری، به ویژه در مورد ماده 8 و 20 که آزادی و برابری را مطرح می‌کرد، شروع به مخالفت کردند. در مهر 1286 امین‌السلطان صدراعظم محمد علی شاه که نامه‌ای را در مجلس خوانده بود که شاه در آن پذیرفته بود متمم قانون اساسی را امضا کند، در هنگام خروج از مجلس ترور شد. مردی که به او تیراندازی کرد عباس آقا صراف تبریزی بود و یادداشتی با عنوان فدایی و مبارز آزادی به همراه داشت. در مورد عوامل ترور امین‌السلطان بحث‌های زیادی مطرح شده است. در پی کشته شدن او شاه در نهایت متمم قانون اساسی را مهر کرد و ناصرالملک را به نخست وزیری برگزید. با توجه به نارضایتی شاه از محدودیت‌های اعمال شده بر اختیارات او، به ویژه در زمینه مالی و سوء ظن مجلس به او، تنش بین مجلس و شاه بیشتر شد و در اوایل زمستان 1286 به اوج خود رسید. گروهی متشکل از 600 تا 700 تن از اوباش محله سنگلج و چال میدان که توسط طرفداران شاه سازماندهی شده بود، به مجلس و مسجد سپهسالار که محافظان مجلس در آن مستقر بودند حمله کرده، اما عقب رانده شدند. پس از آن جمعیت به میدان توپخانه رفتند و در آنجا شترداران، نگهبانان و سربازان امیر بهادر و طلاب به رهبری شیخ فضلالله نوری به آنها پیوستند. واقعه میدان توپخانه 10 روز طول کشید تا اینکه تجمع کنندگان ابتکار عمل را از دست دادند و با وساطت بزرگان و دولتمردان سازش بین شاه و مشروطه خواهان برقرار شد. در نتیجه مجلس دست بالا را به دست آورد و شاه به تمام شرایط مجلس تسلیم شد و فقط درخواست کرد که امیر بهادر در سمت خود باقی بماند. به نظر می رسید که مخالفان مجلس منتظر بودند تا به برتری دست یابند، اما روس‌ها و انگلیسی‌ها در 31 آگوست 1907 مصادف با 8 شهریور 1286 در قراردادی معروف به سن پترزبورگ توافق کردند که برای جلوگیری از هرج و مرج، حفظ شاه بر تاج و تخت، حوزه‌های نفوذ جداگانه‌ای را در ایران به صورت بریتانیایی‌ها در جنوب و روس‌ها در شمال را داشته باشند. این کار مانع از دستیابی هر یک از طرفین در بحران مشروطه به یک پیروزی آشکار شد. شاه مجبور شد سوگند یاد کند که به قانون اساسی پایبند باشد و نمایندگان نیز به نوبه خود به او اعلام وفاداری کردند. در اسفند 1286 در حالی که مذاکرات به سمت مصالحه بین شاه و مجلس پیش می‌رفت، هنگامی که شاه در حال عبور از خیابان‌های تهران بود، 2 بمب دستی به سمت اتومبیل شاه پرتاب شد. اگرچه چند نفر از همراهان شاه و چند رهگذر کشته شدند، اما شاه آسیبی ندید. به دستور شاه چند نفر از مظنونان از جمله حیدرخان عموغلی از فعالان جنبش مشروطه دستگیر و در کاخ گلستان زندانی و بازجویی شدند. محمد علی شاه که از جان خود بیمناک شده بود،
قصر خود را به مقصد باغشاه ترک کرده و افراد مورد نظر خود را به منصب‌های کلیدی منصوب کرد. لیاخوف فرمانده نظامی تهران، مؤیدالدوله حاکم تهران و امین الملک رئیس تلگرافخانه. محمد علی شاه در تهران و سایر شهرها حکومت نظامی اعلام کرد و طی تلگرافی به ولایات دیگر کشور مجلس را غیرقانونی و مخالف مشروطه خواند. در صبح 2 تیر 1286 20 نفر از افراد نیروهای قزاق برای دستگیری رهبران جنبش مشروطه فرستاده شدند، اما با مقاومت و شلیک از سوی نگهبانان مجلس از مسجد سپهسالار مواجه گردیدند. نیروی کمکی دولتی به همراه افسران روسی وارد عمل شدند. با تیراندازی‌های مشروطه خواهان عده‌ای از قزاق‌ها کشته می‌شوند، اما پس از شلیک توپ توسط نیروهای دولتی و تیراندازی اعضای انجمن آذربایجان و انجمن مظفری درگیری شدت می‌گیرد. پس از فرار مشروطه خواهان به ساختمان مجلس، قزاق‌ها به فرماندهی کلونل ولادیمیر لیاخوف علاوه بر مجلس، مدرسه و مسجد سپهسالار را به توپ می‌بندند و مشروطه خواهان را شکست داده و مجلس را تصرف می‌کنند. با پیروزی قوای دولتی، نیروهای مشروطه خواه تحت تعقیب قرار گرفتند و بسیاری از آنان از جمله میرزا ابراهیم تبریزی، شیخ احمد روح القدس، ملک المتکلمین میرزا جهانگیرخان، سید جمال الدین واعظ و قاضی ارداغی دستگیر، شکنجه و کشته شدند. براندازی مشروطه اعلام شد و همگان به پیروی از دولت مرکزی و شاه دعوت شدند. اما مشروطه خواهان تبریز به رهبری ستارخان و باقرخان از تسلیم شدن ممانعت ورزیده و مقاومت کردند. شاه یک دسته بزرگ از قزاق‌ها به فرماندهی عین‌الدوله را به تبریز فرستاد. مشروطه خواهان موفق شدند نیروهای دولتی را شکست دهند و عین‌الدوله و سپاهیانش را عقب برانند. نیروهای دولتی تبریز را محاصره کردند و مانع رسیدن آذوقه به شهر شدند. در اثر محاصره قحطی شدیدی به وجود آمد که مردم تبریز مجبور به خوردن برگ درختان بیابانی و علف شده و بسیاری از ساکنان تبریز از گرسنگی جان باختند. اما مشروطه خواهان تبریز 11 ماه مقاومت و چندین بار تلاش کردند تا محاصره را بشکنند. عده‌ای از جوانان گروهی به نام فوج نجات به رهبری هاوارد باسکرویل، معلم آمریکایی مدرسه مموریال تشکیل دادند و تلاش کردند محاصره را بشکنند. اما این حرکت شکست خورد و نتیجه آن کشته شدن این معلم آمریکایی و همراهانش بود. با ورود نیروهای روس به بهانه حفاظت از جان اتباع خود در تبریز به خاک ایران، موقعیت ستارخان و باقرخان به عنوان رهبر مشروطه خواه تبریز در معرض تهدید قرار گرفت، تا اینکه آنها مجبور شدند به همراه تعداد دیگری از مشروطه خواهان به کنسولگری عثمانی پناه ببرند. مقاومت تبریز باعث انگیزه گرفتن مشروطه خواهان در شهرهای دیگر برای مبارزه شد. در روز 7 دی 1287 اصناف اصفهان بازار را تعطیل کردند و در مسجد شاه جمع شدند. در روز 12 دی سواران بختیاری به رهبری زرقام‌السلطنه با نیروهای دولتی در اصفهان درگیر شدند و اقبال الدوله حاکم اصفهان بعد از چند روز درگیری به کنسولگری بریتانیا پناهنده شد. سمسام السلطنه بختیاری برادر سردار اسعد در روز 15 دی وارد اصفهان شد و اداره شهر را در دست گرفت. در بهمن 1287 محمد علی شاه سردار افخم را برای سرکوب قیام‌ها به فرمانروایی گیلان منصوب کرد. سردار افخم قبلا 11 مشروطه خواه را در تبریز اعدام و اعتماد شاه را جلب کرده بود. موج بیداری مردم ایران که در اثر ظلم و ستم بیش از حد حاکمان به گیلان نیز سرایت کرده بود، منجر به ظهور گروه‌های آزاداندیش ضد حکومتی در رشت از جمله کمیته ستار شده بود. روزی که سردار افخم در باغ مدیریه مشغول مهمانی بود، مجاهدان گیلان به داخل باغ مدیریه هجوم بردند. بقیه مبارزان به همراه ارمنیان به رهبری یپرم خان برای درگیری با نیروهای دولتی به مرکز شهر رفتند. رویداد باغ مدیریه روحی تازه به مشروطه طلبان و آزادی خواهان داد و بلادرنگ برخی افراد حکومتی که موضوع انقلاب مشروطه را جدی دیدند به صف مبارزین پیوستند. رهبران کمیته ستار از محمد ولی خان تونکابونی دعوت کردند تا حکومت گیلان را در دست گیرد. سپهدار تونکابونی از زمینداران بزرگ منطقه بود و سابقه‌ای در مخالفت با مشروطه داشت و همچنین در محاصره تبریز شرکت کرده بود. اما بعدها با رهبران جنبش تبریز همدل شد و با ترک محاصره به تونکابون بازگشت و گروهی در دفاع از مشروطه تشکیل داد. در روز 15 اردیبهشت 1288 چند صد نفر از نیروهای مشروطه خواه رشت به فرماندهی محمد ولی خان تونکابونی و یپرم خان وارد قزوین شدند و آن شهر را از کنترل نیروهای دولتی خارج کردند. علی گلی خان سردار اسعد از رجال سیاسی دوره قاجار که در اروپا اقامت داشت، به اتفاق چند نفر از جوانان بختیاری وارد ایران شد. در جبهه جنوبی نیروهای بختیاری به رهبری سردار اسد در 31 اردیبهشت 1288 از اصفهان به سمت تهران حرکت کرده
و در رباط کریم به اردوی گیلان که از کرج عبور کرده و به نزدیکی تهران رسیده بود پیوست. در حالی که محمد علی شاه دروازه‌های تهران را به توپ مجهز کرده بود و فرستادگان روسیه و انگلیس تلاش می‌کردند مبارزین را از حمله به پایتخت منصرف کنند، مشروطه خواهان در 3 تیر 1288 به سمت تهران حرکت کردند. سردار بیبی مریم بختیاری خواهر سردار اسد و تعدادی از بختیاری‌های دیگر قبل از ورود نیروهای مشروطه خواه مخفیانه وارد تهران شدند و در اطراف مجلس سنگربندی کرده و برای نبرد آماده شدند. نیروهای ملی در روز 22 تیر موفق شدند از دروازه بهجت‌آباد وارد تهران شوند. بعد از تصرف بهارستان و محلات شمالی تهران در مسجد سپهسالار مستقر شدند. محمد علی شاه با 3000 سرباز و 16 توپ به سلطنت آباد رفت. پس از 3 روز درگیری روز 25 تیر ماه محمد علی شاه به سفارت روسیه پناهنده شد. لیاخوف تسلیم شده و پس از کشته شدن چند صد نفر پایتخت به کنترل مشروطه خواهان درآمد. پس از تشکیل مجلس عالی شاه را از سلطنت خلع و فرزندش احمد میرزا به سلطنت منصوب شد. عضدالملک نایب السلطنه محمد ولی خان تونکابنی رئیس دولت و وزیر جنگ، سردار اسد بختیاری وزیر داخله و یپرم خان رئیس نظمیه تهران را بر عهده گرفتند. محمد علی شاه از ایران خارج و به شهر اودسا در اوکراین امروزی رفت. شماری از مخالف نامدار مشروطه مانند فضلالله نوری، میر هاشم تبریزی و مفاخر الملک به اعدام محکوم شدند. پس از ترمیم امارت بهارستان، مجلس دوم در 23 آبان 1288 با نطق احمد شاه افتتاح گردید. با رأی نمایندگان مجلس، معتمن الملک پیرنیا رئیس مجلس شد و محمد ولی خان تونکابنی به عنوان نخست وزیر دولت را تشکیل داد. برقراری نظم در عرض چند ماه به طور قابل ملاحظه‌ای انجام شده و قانون مجلس دوم در 15 آبان تشکیل گردید. مذاکرات برای خروج نیروهای روسی، سازماندهی مجدد ژاندارمری و ورود مشاوران مالی آمریکایی و اصلاح نظام مالیاتی توسط افسران سوئدی آغاز شد. در اواسط سال 1910 میلادی مجلس به 2 حزب با حامیان مسلح در خارج تقسیم شد. دموکرات‌ها متشکل از حدود 27 نماینده عمدتاً از شمال آمده بودند و توسط تقی‌زاده رهبری می‌شدند. حامیان آنها در خارج از مجلس توسط حیدرخان اموغلی و محمد علی رسولزاده که با سوسیال دموکرات‌ها در باکو ارتباط داشتند سازماندهی شده بودند. میانه‌روها شامل اشراف زمیندار، گروه‌های سنتی بازار و علما به رهبری بهبهانی و طباطبایی بودند. در ژوئن 1910 میلادی آخوند ملا محمد کاظم حسنی با تلگراف از دولت خواستار برکناری تقی‌زاده از مجلس شد، به این دلیل که تقی‌زاده بی‌مذهب و فعالیت‌هایش برای منافع کشور مضر است. در ژوئیه 1910 بهبهانی که گمان می‌رود در تقبیح تقی‌زاده دست داشته باشد، توسط یکی از مجاهدان هدف گلوله قرار گرفت. تقی‌زاده از کشور گریخت و داوطلبان مسلح اصناف تهران در کمین حیدرخان نشستند و یکی دیگر از سوسیال دموکرات‌ها به نام علی محمد خان تربیت را کشتند. به دلیل دسیسه‌های دولت روس و بنابر دعوت از پایتخت ستارخان و باقرخان تصمیم به حرکت به تهران می‌نماید. مجلس طرحی را تصویب نمود که باید تمامی مجاهدین غیر نظامی از جمله افراد ستارخان سلاح‌های خود را تحویل دهند. اما ستارخان و به تدریج برخی مبارزین دیگر از این امر خودداری کردند. جمعاً 3000 نفر به فرماندهی یپرم خان، یار قدیمی ستارخان، باغ عطابک اقامتگاه ستارخان را محاصره کردند. در فاصله 4 ساعت 300 نفر از افراد حاضر در باغ کشته شدند. ستارخان از ناحیه پا آسیب دید و بعد از انزوا در تهران درگذشت. مورگان شوستر مشاور مالی آمریکایی که در 12 می 1911 وارد تهران شد، تلاشی مصمم برای نجات وضعیت مالی ایران انجام داد. متاسفانه بی‌تفاوتی او نسبت به افکار خارجی روس‌ها را دشمن خود کرد. روسیه اعتقاد داشت مورگان تفکرات ضد روسی دارد و اعتبار آنها را تضعیف می‌کند. پس از تصمیم وی برای انتصاب یک بریتانیایی دیگر به عنوان بازرس مالی در تبریز، روسیه انزلی و رشت را اشغال کرد. ناتوانی دولت ایران در برآوردن خواسته‌های روسیه منجر به اشغال بیشتر کشور توسط روس‌ها و انگلیسی‌ها شد. با دوره مجلس دوم در دسامبر 1911 و نزدیک به جنگ جهانی اول، انقلاب مشروطه به پایان رسید.